هفت صبح در تهران، بیننده این بخش خبری زنده با من زینب آوین هستید. ابتدا سرخط خبرها. استقرار بیش از 3000 تفنگدار آمریکایی در منطقه. نیروی دریایی آمریکا میگوید این نیروها با هدف بازداشتن تهران از توقیف نفتکش‌ها گسیل شدند. بازداشت بیش از 100 روزنامه‌نگار از آغاز خیزش سراسری. در آستانه روز خبرنگار، احضار، بازداشت و فشار بر روزنامه‌نگاران ادامه دارد. و راهکار بریتانیا برای کاهش هزینه‌ها و جلوگیری از مهاجرت غیرقانونی. اولین گروه از پناهجویان به یک شناور بزرگ در سواحل جنوبی این کشور منتقل شدند. بیش از 3000 تفنگدار نیروی دریایی آمریکا با دو نوه جنگی وارد دریای سرخ شدند. تصمیم به اعزام نیروها به خاورمیانه پس از آن صورت گرفت که 15 تیرماه نیروهای سپاه پاسداران در خلیج فارس تلاش کردند نفتکش‌های تجاری را در آب‌های بین‌المللی در سواحل عمان توقیف کنند. ارتش آمریکا می‌گوید ایران در دو سال گذشته نزدیک به 20 کشتی با پرچم بین‌المللی را در منطقه توقیف و یا تلاش کرده کنترل آنها را در دست بگیرد. رمضان شریف سخنگوی سپاه پاسداران در واکنش به ورود تفنگداران آمریکایی گفته در صورت توقیف کشتی‌های ایرانی توسط آمریکا مقابله به مثل کرده و کشتی‌های آنها را توقیف می‌کنیم. سخنگوی سپاه با بیان اینکه ایران در حال تبدیل شدن به یک قدرت بزرگ منطقه‌ای است اظهار داشته در نبردهای مستقیم بین ایران و آمریکا در سال‌های اخیر کشورهای منطقه به ضعف آمریکا و قدرت جمهوری اسلامی پی برده و درک کردند که امنیت خلیج فارس باید توسط کشورهای منطقه تامین شود. محسن سازگارا عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن با ما همراهشان. آقای سازگارا خیلی خوش اومدین. سخنگوی سپاه مدعی شده که جمهوری اسلامی در حال تبدیل شدن به یک قدرت بزرگ منطقه‌ای هست. این ادعا به نظر شما چقدر درسته؟ اصلا درست نیست. یعنی یک شوخی و به جوک بیشتر شبیه کشوری که تولید ناخالص داخلی سرانش به سختی به 2000 دلار میرسه و فقر و فاقه از سر و روش بالا میره، در اوج مشکلات تحریم و انزوای بین المللیه و در ساده ترین تأمین نیازهای مردم در مونده، آب، نان، هوا، محیط زیست، برق، و هر روز هم فشار به مردم بیشتر میشه. از این ادعاها و لاف در غربت ها زدن ها من نمیدونم آقای شریف یا دیگران چه سودی میبرند، از دو حال خارج نیست، یا واقعا عقل سلیمی ندارند یا فکر میکنند این حرف ها مثلا ممکنه برای مردم تبلیغاتی باشه، وگرنه پس کنید امریکایی ها خیلی خوب توان رزمی جمهوری اسلامی رو میدونن، میشناسن و خود متخصصین نظامی در ایران هم میدونن که به هیچ عنوان توازن قوا با ارتش امریکا ندارن، اون هم ارتشی که یک تنه بودجه نظامیش در سال دو برابر کل تولید ناخالص داخلی کشور ماست و بیش از 10 کشور بعد از خودش روی هم هست، از چین و روسیه بگیرید تا بقیه که در 10 کشور اول ارتش‌های دنیا. بنابراین واقعا به شوخی و جوک این حرفای امثال آقای رمضان شریف بیشتر شد. خب آقای سازگارا، رمضان شریف سخنگوی سپاه پاسداران همچنین در اظهارات تازه خودش خواستار تامین امنیت خلیج فارس از سوی کشورهای منطقه شده. چقدر این اظهار نظر به نظر شما بیانگر نگرانی مقامات جمهوری اسلامی هست درباره افزایش حضور نظامی آمریکا در منطقه؟ ببینید، من نمیدونم واقعا داخل حکومت جمهوری اسلامی چی میگذره. به درستی کم و بیش آدم میشنوه، از یک طرف آقای خامنه‌ای دستور داد، خودش داد که برین با آمریکا صحبت کنین، کوتا بیاین، بلکه 24 میلیارد دلار پول آزاد شه، گروگانایی که دارن آزاد کنن، و از سوی دیگه به نظرم با فشاری که روس‌ها در درون این نظام دارن، درون سپاه دارن، درون بیت رهبری دارن و همینطور فساد و کاسبای تحریم و احتمالاً رقابت‌های درون نظام،
باعث شد که نه فقط مذاکره با آمریکا به جایی نرسید و به بنبست برد و متوقف شد، بلکه کارهای تحریک‌آمیز در خلیج فارس و تنگه هرمز هم شروع شد، مثل همین رفتن حمله به کشتی‌های تجاری که خب الان حضور سنگین تفنگدارای دریایی آمریکا رو به دنبال داشته، مثل مانور تحریک‌آمیز در جزیره ابو موسا و تمرین روی موشکایی که تهدید امارات رو در پی داره، و یا موارد دیگه مثل نثار نظرها که به نظرم بیش از هر چیزی باید گفت این حکومت آشفته به هم ریخته معلوم نیست که کی چی کار بکنه و کی اساسا تصمیم. بسیار متشکرم. و شما محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار، که با ما همراه بودین. بر اساس یافته های ایران اینترنشنال، از حدود 2 ماه پیش یک مرد ایرانی آمریکایی در ایران بازداشت شده. روز دوشنبه روزنامه خراسان نیز گزارش داده که جمهوری اسلامی در هفته های اخیر یک زن ایرانی آمریکایی را به اتهام جاسوسی بازداشت کرده و این موضوع موجب توقف روند تبادل زندانی بین تهران و واشنگتن شده. به گزارش روزنامه خراسان، این زن نیز یک زندانی آمریکایی در ایران است و در گذشته با سازمان های غیر دولتی در افغانستان کار می کرده. بر اساس مستندات ایران اینترنشنال، طی 2 ماه گذشته دست کم 2 شهروند ایرانی تبار ساکن یا مقیم ایالات متحده توسط نیروهای امنیتی در ایران بازداشت شدند. در سوی دیگر، حسین امین عبداللهیان، وزیر خارجه جمهوری اسلامی که از توکیو بازدید می‌کند، در جریان سفر به ژاپن گفته مذاکرات غیر مستقیم میان ایران و آمریکا درباره مبادله زندانیان از سال گذشته تا امروز کماکان ادامه دارد. گفتگوها و مذاکراتی که با تلاش و میانجیگری اتحادیه اروپا و آقای بورل انجام شد، ناظر بر بازگشت همه طرفها به تعهدات کاملشون در برجام است. البته تبادل زندانیان یک موضوع انسانی است که ما در این خصوص گفتگوهای غیر مستقیمی رو از سال گذشته با طرف آمریکایی داشتیم. ماتیو میلر، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، در کنفرانس خبری شامگاه دوشنبه خود با تاکید بر تلاش دولت آمریکا در بالاترین سطوح برای رهایی افراد بازداشت شده از ارائه جزئیات بیشتر در این مورد خودداری کرد. گزارش رو دیدم. من قصد ندارم در مورد اون با جزئیات اظهار نظر کنم. ولی میخوام بگم ما در سطح بالا تلاش میکنیم تا آمریکایی‌های بازداشت شده در ایران رو آزاد کنیم. در چند هفته گذشته گزارش‌های زیادی در مورد اونها منتشر شده. با این حال در حال حاضر اولویت اصلی ما رهایی و بازگشت امن اونها از ایرانه. بدیهیه که این موضوع بسیار حساسه و فکر نمی‌کنم توضیح مفصل در مورد اون برای من ممکن باشه. سلمان اسحاقی، سخنگوی کمیسیون بهداشت مجلس، میگوید بیش از 200 قلم دارو در کشور با کمبود جدی مواجه است. سلمان اسحاقی در نشست روز گذشته کمیسیون بهداشت گفته این کمیسیون بارها موضوع بحران دارویی را به دولت گوشزد کرده، اما توجه چندانی به این موضوع نشده. به گفته این نماینده مجلس، 3 گزارش نظارتی در مورد بحران دارویی و ملزومات پزشکی در صحن علنی مجلس قرائت شد و مشخص شد که وزارت بهداشت و اقتصاد، سازمان برنامه و بودجه و بانک مرکزی به تکالیف خود عمل نکردند. نماینده مردم قائنا در مجلس گفته اگر در بحث دارو بی‌توجهی صورت بگیرد، در پاییز و زمستان با مشکل تامین دارو مواجه خواهیم بود. سلمان اسحاقی همچنین در نشست علنی روز گذشته گفت در بیش از 15 استان شاهد افزایش بیش از 40% قیمت نان هستیم و این موضوع مردم را بسیار ناراحت کرده. او با بیان اینکه در خصوص مهار تورم باید نظارت جدی صورت بگیرد گفته در برخی استانها نبود شیر خشک تبدیل به بحران شده. سلمان اسحاقی میگوید در استانها بحث نان، شیر خشک و دارو برای مردم دغدغه ایجاد کرده و به سرمایه های اجتماعی آسیب زده. به دنبال انتشار فیلمی از آزار و کتک زدن معلولان ذهنی در مرکز نیلوفرن آبی بوشهر، سازمان بهزیستی کشور از برکناری مدیرکل بهزیستی استان بوشهر خبر داده. به گزارش خبرگزاری فارس، این سازمان تیمی را برای بررسی این اتفاق به بوشهر فرستاده.
دادگستری استان بوشهر پیش از این مدعی شده بود که فیلم منتشر شده مربوط به یک سال پیش است، اما پرونده کیفری برای این مرکز به تازگی در دستگاه قضایی باز شده است. در آستانه 17 مرداد روز خبرنگار در ایران، قوه قضاییه و نهادهای امنیتی از مدت‌ها پیش با صدور احکام برای خبرنگاران و بازداشت آنها به استقبال این روز رفتند. از آغاز خیزش انقلابی در ایران در پی کشته شدن مهسا امینی در بازداشت گشت ارشاد تاکنون بیش از 100 روزنامه‌نگار و عکاس خبرنگار در ایران بازداشت شدند. شماری از این روزنامه‌نگاران به طور موقت و با قرار وثیقه آزاد شدند، اما هنوز بسیاری از آنها در زندان به سر می‌برند. از جمله آنها الهه محمدی و نیلوفر حامدی دو خبرنگاری هستند که به دلیل پوشش خبری مرگ مهسا امینی و مراسم تشییع او با اتهامات بسیار سنگینی مواجه هستند. در روز خبرنگار صفحات نخست بسیاری از روزنامه‌ها از روزنامه‌نگاران زندانی حمایت کردند. سمانه قدرخان عضو تحریریه ایران وایر از تورنتو با ما همراه شد. خانم قدرخان خیلی خوش اومدین. میدونیم که خبرنگاران در ایران با دشواری‌های زیادی دست و پنجه نرم می‌کنن تا وظیفه خودشون که اطلاع رسانی ها هست رو انجام بدن. شرایط این قشر رو در جریان تحولات یک سال گذشته در کشور چطور ارزیابی می‌کنید؟ درود بر شما و مخاطبین محترمتون. در شرایطی روز خبرنگار رو در ایران باید گرامی داشت و نباید به کسی تبریک گفت، به دلیل اینکه ایران در بین 180 کشور از در واقع رتبه چهارم قرار داره، از در قعر کشور، در قعر جدول در واقع آزادی مطبوعات هست. به همین دلیل وضعیت بسیار اسفناکی رو داره. در یک سال گذشته حداقل سیاه‌ترین روزها رو در عرصه روزنامه‌نگاری و رسانه و مطبوعات در ایران ما شاهد بودیم. در اعتراضات بیش از 100 روزنامه‌نگار رو یا دستگیر کردن، احضار یا بازجویی کردن، اونها رو شلاق زدن، شکنجه کردن در بازداشتگاه‌ها. همین الان که با هم حرف می‌زنیم، نازیلا معروفیان در شرایط بسیار نامشخصی در به دلیل در واقع انتخاب حجاب اختیاری اون رو بازداشت کردن. نیلوفر حامدی و الهه محمدی و روزنامه‌نگاران بسیار زیاد دیگه. وضعیت روزنامه‌نگاری در شهرستان‌ها بسیار وخیم‌تر از ایران. دیروز یک ویدیویی در واقع در مورد شرایط دو روزنامه‌نگار بازداشتی، الهه و نیلوفر، منتشر شد که ما دیدیم خانواده‌های اونها در مورد شرایط چون صحبت کرده بودن و از زبان خود نیلوفر و در واقع الهه هم صحبت شد در اون فیلم. نیلوفر در اون فیلم اشاره میکنه که قاضی بهش میگه که چه کاش از شهرستان به تهران نیامده بودی، اگر مونده بودی شرایطت بهتر بود. این نشون دهنده یک نکته بسیار دردآور، اونم این که وضعیت سرکوب روزنامه‌نگاری و وضعیت خفقان روزنامه‌نگاری در شهرستان ها حتی بیشتر از تهرانه، که قاضی پرونده به خودش این اجازه رو میده که بهش بگه اگر به تهران نمیومدی در امان بودی، چون میدونه که اگر در شهرستان بود خفقان بیشتر اجازه نمیداد که یک روزنامه‌نگار بتونه کار بکنه. پس بهتره در این روز واقعا برای روزنامه‌نگاری ایران سیاه پوشید، به حالش زار گریست، به دلیل اینکه آزادی مطبوعات در ایران واقعا هیچ معنایی نداره و روزنامه‌نگاران در سخت‌ترین شرایط دارن کار می‌کنن. روزنامه‌نگارهای واقعی کسایی هستن که یا در زندانن یا تحت فشار و شکنجهن، و روزنامه‌نگار و اون کسایی که به عنوان روزنامه‌نگار دارن کار می‌کنن واقعا یا بولتن نویسن یا پول بگیر ارگان‌های دولتی و حکومتی هستن که حرف مردم رو نمی‌زنن و صدای مردم رو منعکس نمی‌کنن. کسی که در ایران این روزها داره صدای مردم رو منعکس میکنه تحت فشار و تحت سرکوب و خفقان بسیار زیاد قرار داره. خب خانم قدرخان، از آغاز اعتراضات سراسری همونطور که خودتون هم اشاره کردید بیش از 100 خبرنگار در ایران از سوی حکومت بازداشت شدن. دلیل فشارهای رو به افزایش حکومت علیه خبرنگاران در کشور رو چه میدونید؟ خیلی سوالتون سوال درستیه، چون باید دید حکومت از چه کسانی میترسه، با همون افراد مبارزه میکنه. شما از هر کسی که به درسید اونو سرکوب میکنید و اجازه نمیدید که صداش بلند بشه. این سرکوب‌های بیش از اندازه، این فشارهایی که روی روزنامه‌نگارها هست و این در مضیق قرار دادنشون چه از لحاظ معیشتی و چه از لحاظ اجتماعی، نشان از در واقع حضور پررنگشون در عرصه خبررسانی داشته و اینکه میتونن چه نقش مهمی رو ایفا بکنن و حکومت نمیخواد بذاره که روزنامه‌نگارا اون نقش رو به درستی ایفا بکنن. حکومت از هر صدایی میترسه، از اینکه روزنامه‌نگارا بتونن صدای مردم رو با هم برسونن میترسه، از اینکه مطبوعات بتونن در واقع بلندگوی
مردم باشند در واقع هراس داره، نمیخواد صدا به صدا برسه. چرا انواع شبکه‌های اجتماعی رو در ایران توقیف میکنن، فیلتر میکنن، نمیذارن مردم فعالیت بکنن؟ دلیلش اینه که صدا به صدا نرسه، مردم صدای همدیگر رو نشنون. روزنامه‌نگار کارش همینه، کارش انعکاس درد جامعه است. جمهوری اسلامی میدونه که چه اتفاقی داره در جامعه میفته. قطعاً چه علی خامنه ای، چه تمام نهادهای حکومتی امنیتی، چه رئیس جمهور میدونن که چه در واقع بحران‌هایی در کشور وجود داره، اما تلاششون بر سرپوش گذاشتن بر این بحران هاست. کار روزنامه‌نگار فقط نوشتن از این بحران هاست و بررسی دردهای جامعه است. در کشورهای پیشرفته، در جوامع آزاد، روزنامه‌نگاران دردهای جامعه رو می‌نویسن، مسئولان رو از اونها آگاه می‌کنن. در واقع میشه گفت یک جور کمک رساننده به دولت‌ها هستن، در حالی که ما می‌بینیم در ایران اتفاق نمی‌افته و حکومت به جای اینکه کمک بکنه به روزنامه‌نگارها که صدای اون باشن، چشم بینای اون باشن و دردهای جامعه رو تحلیل بکنن، بررسی بکنن، بهش نشون بدن، و دولت به جای اینکه هزینه اضافی انجام بده که خودش بره و اون دردها رو بشناسه، از روزنامه‌نگاران کمک بگیره، برعکس روزنامه‌نگاران رو سرکوب میکنه که اصلا دردی بیرون نیاد و کسی نفهمه که چه اتفاقی داره در بطن جامعه میفته. بسیار متشکرم از شما سمانه قدرخان، روزنامه‌نگار. اوکراین از خونسا کردن یک سوء قصد علیه ولودیمیر زلنسکی و دستگیری زنی که گمان میرود به عنوان جاسوس روسی عمل میکرده خبر داده. سرویس امنیت اوکراین روز دوشنبه در بیانیه نوشته این زن در تلاش برای جمع‌آوری اطلاعات در مورد سفر زلنسکی به جنوب اوکراین بوده تا برای انجام حمله هوایی روسیه به این منطقه کمک کند. به گفته این نهاد، فرد مورد نظر سعی داشته محل سیستم‌های جنگی الکترونیکی و انبارهای اوکراین در منطقه اوچاکوف را نیز به دست بیاورد. این زن که تاکنون هویتش فاش نشده، در صورت مجرم شناخته شدن ممکن است به 12 سال زندان محکوم شود. رهبران کودتای نیجر به دیپلمات ارشد آمریکا اجازه ندادند تا با محمد بازوم، رئیس جمهوری محبوس این کشور، دیدار کند. ویکتوریا نولان، معاون وزارت خارجه آمریکا که همزمان با بحران نیجر به آن کشور سفر کرده، با رهبران حکومت نظامی گفتگو کرد. او در مورد دیدارش با سران کودتای نیجر گفته، راههایی را برای بازگرداندن نظم دموکراتیک بان کشور ارائه کردیم که مورد استقبال مقامات حکومت نظامی قرار نگرفت. این در حالی است که بلوک اقتصادی کشورهای غرب آفریقا تا روز یکشنبه به کودتاگران فرصت داده بودند تا قدرت را به دولت قانونی کشور بازگردانند. اما رهبران کودتا حریم هوایی نیجر را بستند و بر دفاع از نیجر تاکید کردند. دولت بریتانیا روز دوشنبه اولین گروه از پناهجویان را به شناور بزرگی در سواحل جنوبی این کشور منتقل کرد. شناور بی بی استاکهلم مجهز به امکانات اقامتی، بهداشتی و امنیتی است و قرار است پذیرای 500 پناهجوی مرد مجرد تا زمان رسیدگی به پرونده پناهجویی آنها باشد. دولت بریتانیا هدف از این اقدام را کم کردن انگیزه های پناهجویان برای مراجعه به این کشور عنوان کرده و گفته اکنون حدود 50,000 پناهجو در هتل های بریتانیا اقامت دارند که حدود 6 میلیون پوند در روز برای دولت هزینه دارد. در همین حال نخست وزیر بریتانیا با انتشار ویدیویی در صفحات اجتماعی خود از ایجاد قوانین به شدت سختگیرانه برای جلوگیری از مهاجرت غیرقانونی به این کشور خبر داده. او در این ویدیو با توضیح 5 اقدامی که مد نظر دارد میگوید، ابتدا قانون جدیدی را تصویب میکند که اگر شخصی به طور غیر قانونی وارد بریتانیا شود، به هیچ وجه امکان سکونت دائمی در این کشور نداشته باشد. او افزوده طبق قراردادی که با فرانسه و آلبانی انجام داده، از ورود مهاجرین به این کشور جلوگیری میکند. پگاه بنی هاشمی، حقوقدان از شیکاگو با ما همراه شدن. خانم بنی هاشمی، خیلی خوش اومدین. قرار 500 پناهجو در این شناوری که 93 متر طول داره اسکان داده بشن. این اقدام دولت بریتانیا رو با توجه به موازین حقوق بشری چطور ارزیابی میکنید؟ درود به شما و بینندگان عزیز. ببینید، خیلی در واقع انتقادات بسیار زیادی نسبت به این عملکرد دولت محافظه‌کاری که الان در واقع دولت رو در دست داره شده، انتقادات زیادی به اصطلاح بهشون میشه، به خاطر اینکه همین الان شما خودتون در تیتر خبر اعلام کردین که نخست وزیر کشور گفته که به کسانی که به صورت غیرقانونی وارد این کشور بشن پشتان میدیم که اقامت دائم نخواهند داشت و اینجا در واقع با اونها موافقت نخواهد شد با پرونده اونا. منتها سوال این هستش که
مگر پناهندگان از راه قانونی معمولا وارد میشن؟ برای اینکه راه پناهندگان معمولا همین هستش که به صورت فرار از کشور به اصطلاح میان و اینطور نیستش که همه از راه‌های هوایی بیان یا اینکه با ویزاهای دیگه بیان داخل خاک بریتانیا بشن و بعد بخوان اعلام پناهندگی بکنن. اگر شما اکثر کیس های پناهندگی رو بخواید نگاه کنین و بخواید واقع بینانه نگاه کنین، آمارها به ما نشون میده که از راه‌های هوایی، زمینی، دریایی به هر طریقی که شده در واقع پناهندگان خودشون رو به کشورهای امن میرسونن. اما بریتانیا با وجودی که میدونه که در واقع طبق کنوانسیون حقوق پناهندگان که بریتانیا هم جزء اونها هست، نمیبایست هیچ فردی که در واقع اعلام میکنه که من در خاک خودم، در سرزمین خودم ممکنه که مورد در واقع خطر، در خطر جانی قرار بگیرم، نمیبایست اون فرد به اون کشور برگردانده بشه. از این نظر در واقع بریتانیا خیلی خوب میدونه که این قانون دستش رو بسته برای اینکه بخواد پناهندگان رو برگردونه به کشورهای مبدأی که از اون اومدن. اما از طرف دیگه به دلیل اینکه در واقع همیشه یک صحبت از اینکه ما مهاجرت رو میخوایم کنترل بکنیم، خیلی از مشکلات در کشور به خاطر مسائلی هستش که مهاجران در واقع به ما تحمیل میکنن و به نوعی در واقع این مانوری هستش که حزب محافظه‌کار در حال حاضر نسبت به مسائل مهاجرت به خصوص بسیار میده و اون حس در واقع وطن دوستی رو در اونها طوری بلند میکنه که مسئله مهاجرت ستیزی در میان مردم به وجود بیاد. بنی هاشم، بنابر آماری که وجود داره بیشتر پناهجویانی که به بریتانیا میان و به دنبال پناهندگی در این کشور، گرفتن پناهندگی در این کشور هستن، از کشورهای آلبانی، افغانستان، ایران، هند و عراق هستن. چقدر این قوانین جدید و سختگیرانه دولت بریتانیا شرایط پناهندگی رو برای افرادی که از ایران به این کشور میان سخت‌تر می‌کنه؟ ببینید، اجازه بدید خیلی دقیق به این نگاه بکنیم. بله، و به خصوص در خصوص مسئله اخیراً این در واقع اتفاقی که افتاده، کسانی که دارن روی این در واقع کشتی شناور میرن، بسیاری از اونها از کشور افغانستان و به خصوص ایران هستن. ببینید، قاچاقچیان در ایران و کسانی که در واقع کار آدمبری میکنن همیشه با وعده وعیدهای بسیاری در واقع افراد رو میارن و خب وعده میدن که این اتفاق نمیفته. بریتانیا کشوری هستش که مثل مثلا کشور آلمان کمپ نداره، شما بلافاصله میتونید در واقع از حقوق هفتگی برخوردار بشین، بریتانیا به شما مسکن میده. اینها محسناتی بوده که به هر حال بریتانیا رو تبدیل به بهشتی برای کسانی که، اکثر کسانی که قصد پناهندگی دارن تبدیل کرده. اما از طرف دیگه دولت داره تلاش میکنه این بهشت رو در واقع تبدیل بکنه به یک جهنم، به جایی که در واقع مهاجرین نسبت به اون اعتراضاتی بکنن و صدای این در واقع طوری بلند بشه که دیگه مقصد اصلی پناهجویان به جای اینکه بخواد بریتانیا باشه، در واقع کشورهای دیگه باشه و افراد تلاش نکنن که سرتاسر اروپا رو به اصطلاح طی بکنن تا بخوان به خاک بریتانیا برسن. به هر حال اون چیزی که این وسط قربانی میشه، تعداد افرادی هستن که از وطن خودشون، از خانواده خودشون به دلایل بسیار زیادی جدا شدن و حالا با خطرات و با رفتارهای اینچنینی روبرو هستن. یعنی این وسط در واقع درسته که سیاستمداران تلاش میکنن که در واقع اهداف خودشون رو به دست بیارن، اما متاسفانه جوانهایی هستن که در واقع از وطن روندن و سالها هم باید طول بکشه تا پرونده اونها مورد رسیدگی و بررسی قرار بگیره. پگاه بنی هاشمی، حقوقدان، متشکرم از شما. مرکز پیشبینی طوفان ایالات متحده نسبت به وقوع طوفان‌های تندری شدید در شرق آمریکا هشدار داده. این مرکز پیشبینی کرده که برخی نقاط ممکن است شاهد وزیدن باد با سرعت بیش از 75 مایل در ساعت و بارش تگرگ‌هایی بزرگتر از توپ گلف باشند. پس از گزارش این مرکز، مبنی بر اینکه ناحیه میانی اقیانوس اطلس از جمله واشنگتن دی سی در معرض خطر بیشتری قرار دارد، دفاتر دولتی ایالات متحده در واشنگتن دی سی روز دوشنبه تعطیل شدند. همزمان اداره هوانوردی فدرال دستور داده تا پروازهای خروجی فرودگاه‌های نیویورک، واشنگتن، فیلادلفیا، آتلانتا و بالتیمور به دلیل رعد و برق متوقف شود. ویلیام فریدکین، کارگردان برنده اسکار که با ساخت فیلم‌های موفقی چون ارتباط فرانسوی و جنگیر به شهرت جهانی رسید، در سن 87 سالگی درگذشت. همسر این کارگردان اعلام کرده که او در لس‌آنجلس چشم از جهان فرو بسته. ویلیام فریدکین در سال 1971 فیلم ارتباط فرانسوی را بر اساس یک داستان واقعی کارگردانی کرد که از هیجان انگیزترین صحنه‌های تعقیب و گریز تاریخ سینما محسوب می‌شود. او با این فیلم توانست برنده جوایز اسکار بهترین فیلم و فیلم نامه شود.
این کارگردان فیلم جنگیر را نیز بر اساس یک رمان پرفروش ساخت که نامزد 10 جایزه اسکار شد. شما میتونید همیشه با مراجعه به وبسایت ما علاوه بر پخش زنده و همچنین آرشیو برنامه‌های ایران اینترنشنال به تازه‌ترین خبرهای روز نیز دسترسی داشته باشید. در وبسایت ما با آدرس iranintel.com میتونید مطلبی درباره گرانی طلا و روب آوردن عروس و دامادها به خرید بدلیجات و نقره رو بخونید. و در پایین این بخش خبری ویدیویی ببینیم از تصاویر مهسا امینی و نیکا شاکرمی بر فراز کوه دماوند. ممنون که بیننده این بخش خبری بودید. وقتتون بخیر.